شما میپرانی و سویکات. این برای ترسانیدن بود، لیکن اگر باز گریزی در حقیقت میپرانم. مرا میپرانی، نکشی مرا. پرا در اینجا چی گفت است؟ پسرم، اکات رو گرفته بر پنهان کن. اتیلا از پسش است. مرا با این کارها همراه نکنید مادر. هر کس جزای خطاگیش را خودش کشد. آخر اتیلا از پسش است. میگویم امروز یاپگا او را در کوچه داشته باز نکشد. مادر بس است. همه بود و نبودتان اکی یشرم است. مگر از ما یکون خبری دارید؟ اکی شرفم در کجا اند؟ حاضر من از کجا آمدم؟ باری هم خواطر نمی شود. چی شد؟ شرف در کجاست؟ شرف زخمی است. چی؟ چی طور؟ چی پروند؟ در کجا؟ چی طور؟ مهد. چی؟ من شرف را پراندم. تو پراندی؟ امروز اصلا نمی آید؟ از صبح باز انتظارم. و خدا تو این وقت باید می اومد اما نامد است. شما یکون کاری تجینیه داشته؟ بله. اگر خواهید پسرم رو فرستم او رو جغ زند. لازم نیست. تو راه رو فهمم خودم میابم. کمی پایانتر رفته به طرف راست گردید. باز یکون کسی دیگر رو پرسید. خانم موسیه، ممکن است من برایم؟ میلش، لیکن بگو برگرد. خوب روزی استراحت نداری، آخری هفته هم کار میکنی، فهمیدی؟ میلش. کودک ها به کجا میروند؟ آنها هم با من میروند. چرا؟ مگر تو با عیادت بیمار میروند نگفته بودی؟ اگر با من روند دلم آسوده میشود خانم. کودکان در اونجا چی کار میکنند؟ آنها رو چرا میبری؟ یا از من هم خوف داری؟ استغفرالله، نه خود از شما خوف برم. البته نه خانم موسیه. اگر این خیل باشد آنها رو نبر. من دیروز یک مکتوب گرفتم. خیر؟ در اصل نخواستم به شما گفته شما رو ناراحت کنم،
گپ رو دراز نکن. چی بوده است؟ اگر عقل داشته باشی دخترت رو تنها نمیگذاری. من سخت میترسم. دیشب خوابم نبرد. باور کنید حتی میخواستم کودک رو گرفته بر اومده روم. اصلا به من خبر نداده این کار رو نکن. فهمو؟ از این خانه دیده جای بی خطری هست مگر؟ کودک ها رو همینجا میمونی. لیکن این رو کی به تو نوشته باشد؟ از شوهرم جدا شدم گفته بودی شاید. نه، او این طور نمی نویسد. به این هم حسن خطی او نیست. امینه را یافتنم رو هم به او نگفته بودم. نمیدونم کی مرا ترسوندن میخواهد. خیر، دیگر هیچ چیز نفرستاده است غیر از این؟ نه میلش، اگر فرستد به من خبر ده. فهمو؟ حالا باشد کودک ها رو مانده رو. خواطر نشو. تا زمانی که تو در این خانه کار میکنی جانی امینه به من امانت است. اگر خواهی میتوانی یاسین رو هم بمونی. من تشکر زیاد خانم. نمیدونم این خوبی های شما را چقدر برمیگردانم. کی میداند؟ شاید یگان روز برمیگردانی. بابای میده شده مالا شب خواهدی نشه حال میشه کمی وقت میگیرد اما حال میشه. ابله، تو مگر نمیدونی که بچه زوی آقای خودت دست دراز کردم و کنه؟ تو نمیدونی؟ بازده دقا کنی خیل من آقای غالب رو نمیشناسم. بچه ها آمدن ماشین لازم است گفتن. تمام. من از مال خبری ندارم. از مال خبر نداری ها؟ کنی رو ده؟ این طور باشد این چیست؟ اگر این توفه سال نویست در بالش بند هم نیست ها؟ اکا من نمیخواستم. وقتی رفتنشان دو بسته بپیشم پرتافتم. الان این رو گیر. دو تای دیگر پویم. من چیزی رو نمیدونم. اگر خواهید بسته ها رو گرفته رو بید. چیزهای دیدت برای تو پسندند. اکا با خدا با کسی چیزی نمیگیرم. از اینجا هم برامده میروم. کسی مرا نمیابد. از پسی آن حریفه که ماشینش رو گرفتم نمیدم اش رو میدونه. من دیوانه شدم که سیرا فاش میدونم. مانه رو کارگاه هم رو پرتفته میروم. تو شده شده مسئله پنهان میشوم. با خدا با کسی چیزی نمیگیرم. تو خودت را غم نده. ما تو رو پنهان میکنیم. در بلو کیست؟ بیا رفته بینیم. راگرد تو یکون نفر رو دیدی؟ ندیدم. رفتم اون طرف رو میبینیم. زودتر تو با اون طرف.
بله نیست. به فکرم صدای گربه بود. صدای گربه؟ ها. مگر بیهوده کن فکر کرده. رفته. چشمونت رو کشا. حاضر تو رو با بیمار خانه ببرم. بیگناه بودنم رو با همه اثبات میکنی. کنی نمور بیا کمی دیگر طاقت کن. به من گوش کن. حاضر به درون در آمده همش رو شرف تشکیل کم میگویی. مال از او بود، آدم ها را هم او یافت. فهمه؟ لکن شرف چرا شما را با خودش گرفت؟ برای تسلیم شدن خودش تنها رفتن نخواست میگویم. مال ها را در کجا نگاه میداشتی؟ در گلخانه میگویم. عیناً همین طور گوی. وقتی به گلخانه روند همراه مال ها دفتر را هم میآورند. بعد باز به نزد تو میآیند. آن وقت میگویم که در امنیت یک دودرش کار میکند. او هم به ما کمک میکرد. آفرین. تا وقتی تو این خیل با عقل مانی آقای غالب از تو راضی میشوند. کنی رو اکنون. با من گپ زد. طاقت کن، کم مانده است. التماس تو مرا میشنوی؟ از برای خدا آوازت را برار. وگرنه من نابود میشم. چشمانت رو کشا. التماس. تو چی کار کردی؟ بار آخر دیشب در این جای ها بود. از سبب جنگ‌آزار بودن موقع گفتگو رو هم به آخر نرسانده ایم. باز به دهه‌های نزدیک هم خبر رساندیم. خب تلفن هایی که با آنها در رابطه شده میتواند گوش کرده ایستاده؟ بله رفیق سرکنیسر. خب امیر، تو اکت را از مدید خوبتر میشناسی. با کجا پنهان شده میتواند و باز دوست و رفیقهایش کیهایند؟ کم و بیش یگان چیز شاید دانی. سردارم، برادرم مثل من و شما یک شهروندی عادی است، اما من هم نمیفهمم که وی چطور به این راه خطا رفته است. بعضا انسان ها کارهایی میکنند که هیچ انتظارش نیستیم. در این وظیفه چی چیزهایی را که ندیدیم. برای همین برادرم گفته باور نکن، چشمونت را گشا.
خاطر سون کردن نمیخواهم، اما باز هم میگویم با احساسات داده شده باز کارهای پنهانی نکنی. نه سردارم، این مسئله اکنون برای من مسئله شرف و آبروی است. برادرم را پیدا کرده و همه بیگناه بودنش را اثبات میکنم. درست. بله سردارم، کمی پیشتر یک نفر تسلیم شد. میگوید که با شرف افیگل یک جو کار میکردم. این چی کاری کرده ده؟ بر اومده رفتی؟ چی شد؟ مادر، اون شخص در آنجا بود. سایه‌اش رو دیدم. بیناموس از ترس در راه شدن نخواست. کاش در آنجا نمیافتیدم. اوه شکر که افسیدی، وگرنه باز در حبسخانه میپوسیدی. انشالله که این دفعه از اینجا دفع شده میرود. کی باید رود؟ هیچ کس جانم. وای آخر وای بر اومده میرود. مادامی در اینجا باشد میگویم باز از پسش نروی. این فریده کجا شد؟ باید با تو چای میآورد. نیم ساعت شد حالا هم گم است. کسی با او زنگ میزند؟ این که باشد؟ لبای؟ الو فریده. فریده نیست؟ شرف این تویی؟ بله. یک دقیقه صبر کن. خدا جزای همتون رو هم از تو به هم از یشه رو دیگر به ما زنگ نزنید. مادر جون چی شد؟ با کی گپ میزدی؟ این تلفن من نیست مگر؟ بله تلفن توست شرف، اما خاطر نشو، من با او جوابی خوب دادم. شاید برای همین زنگ زده است. من به امیر نوشته بودم. نویس تو باز هم نویس تنگیر. اتیلا با تو بگونه است. اتیلا با این چه علاقه دارد؟ ای فریده، به این هم چیزی رو نمیدونی بیهوده گپ نزن. کمی رو کرد. بیا. مساحت دارد. هیچ نباشد دو برابر نرخی گفتهش میارزد. صاحبش مجبور شده است، برای همین میفروشد. نرخش برای مناسب است. کمی بازک چی بخیر؟ پلیس در اینجا چیکار میکنه؟ پلیس شناسنامه‌تان را تیار کنید. گوش کنید، من زمین فروشم. صاحبش به ادوکات و کلاه داده است. مرحبا. او کارو به من سپارید. برای همین آمده اید. شناسنامه‌تان را دهید. لیکن آخر اینجا خطاگیر شده است. موافق قانون ما باید بیاناتتان را گیریم. رفتیم بچه ها. اما خیلی می شود. گرفته برد. بله. سلیم، همه جا را یک به یک کافی. یگان جای را نادیده نگذارید. فهمو؟ خوب شده سردارم. تو با من بیا. شما باشید این جاها را ببینید. تو خودت نقد میدونی که کار در این کار گناهگار نیست. آرام شو، چیزی نمیشود. این خبر را بیهوده نرسانیدن گلرو. در داخل این کار چیزهای دیگری نیز هست. از یک طرف شرف، از طرف دیگر کسبم. چیکار کردنم را نمیدانم. دست و پایم بسته شده است. خانم موسیه در اینجا بودنت رو میدوند؟ باز دیر کردی گفته با تو جنجال نکند. نه، روزی استراحتی هم را استفاده بردم. با فکرم خانم موسیه انسانی بد نیست. امین رو خیلی دوست می‌دارد. از برش دور نمی‌رود. اما امروز می‌دونید مادر جان، درباره شما پرسید. تو چیکار کردی؟ با او گفتی که مادرت میشم؟ نه، نمیشناسم گفتم. اما برای دروغ گفتنم وجدانم تا حال عصابم می‌دهد. فریده من به تو گفته بودم اگر کارو سری وقت میپرداختی حالا همه اینها نمیشدن. حقا یاسین را آگاه کن باز از دهانش نبرارد. مادر به تو چی شده؟ هنگی رویت پرید؟ آقای ایران گذاشتند. چی؟ خدا رحمتش کنه.
بیاید مادر، ما هم برای ویدا میرویم. با کجا پسرم؟ آخر اون کس با ما حق پدری دارند. چند سال ما رو خوراندن پوشاندن، چی مگر به جنازه‌اش نرویم؟ تو بسیار واهمه نکن پسرم. نروی هم میشود. اگر او شما رو خورانیده باشد من به او خدمت کردم. مگر همه چیز در دودو گرفته است. چرا این طور میگویید؟ فریده راست میگوید. خیلی نزدیک است. کنی خیزید زود رفته برمیگردید. رفتیم. به کجا میروی اکیلا؟ چیکار میکنی؟ نخیز. خوب میلش. این طور باشد شما فریده رو گرفته روید. خوب میلش. که تو به گپای من گوش کردم بودی. بیا زودتر رویم. باز دیر نشود. تو بازدید اتیلا. تو بازدید. اتیلا خوب کن. از جایت نخیز فهمیدی؟ به هیچ کجا نرو. آفرینتون. دیروز خبر دادم امروز باشه تمامی حجت ها رو جمع کرده و کارمون همین خیلی است خانم. این برای زمین قریب 15,000 متر مربع است. نظرش باشد در خصوصی خانه است. باز در انطالیا بوستانسرای است. آن رو هم گذاشته باشند. بله در اینجاست. خوب، خیلی خوب. گوش کنید. حالا در بند 150,000 است. اما امروز اگر امضا کنید تنها بعد 2 یا 3 روز به حسابتون میگذرد. باید در خصوصی مرگشان حجت گیریم. شما پیشنهاد کنید من امضا میکنم. به این هم حاجت به خوندن نیست. در اینجا هم یک دقیقه. اگر به اینجا هم امضا گذارید تمامی کارهایتان رو من پیش میبرم. اما نه خودم میکنم گوید اختیارتان. نه شما خودتون حل کنید. هرچی باشد همش رو فروشید. به من تنها حسابی بانکی رو پیشنهاد کنید. در داخل این کار کس نفهمیدم کی با اکای شرف سر و کار میگیرد. رفیقم سر چی بود است؟ آیا این پرداخت های گلخانه است؟ سلیم این رو زود به مرکز فرست حل کنند. خوب شد سردارم. لبای کای در کجا؟ مایلش ما حاضر به راه میبرویم. بخیر است. اکای شرف با پای فریده زنگ زده است. خیر جایش را نگفته؟ نه لیکن بچه ها انی کردن از کوچه عمر زنگ زده است. سلیم تو در همین جا مون و ما از وضعیت اینجا خبر میدهی. فهمم؟ خوب شده است. رفتیم. چی شد؟ امضایش رو گرفتی؟ قریبی زنگوشتانش هم گذارم. یعنی خانم پینال با رازیگی خودش از میراث پدرش دست کشید. البته. نباشد این موجه را به یزن کمال است؟ ولی هستن. مرحبا. یک شوربا میارید؟ خام شوربا یا لوبی شوربا؟ فرق ندارد. خوب هستید برادر؟ حجت خانه در کجاست؟ در این طرف.
میخوام دستشویی دارم اما نفره در درون 10 دقیقه شد نمیبرد. یک نمیبینی؟ میشه دست برادر یگان گپ شده باشد. به اینمو خوب نمینمود. این طور باشه شکن. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یاسین والقرآن الحکیم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على تو با اون طرف نگر پدری دوست دارت را میبورانند. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مغمحون. پیش از مردنشان با رحمتی صحبت دور و درازی داشتم. همه‌اش را یک یک نقل کرد. رحمتی در وقتش خوب عذاب وجدان کشیده است. یک قسم گفتنی‌هایش را در مکتوب نوشته است. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه. به فکر من به پدرم مانندم. به این عذابی وجدان زیاد طاقت کرده نمیتوانم خانم جانم. همه‌اش را به فریده میگویم. از همه پیش به اون مادرش نبودنت را میگویم. احمقی نکن. با دقت باشید. اوه خانم آسیه خوش آمدید. در اینجا چی گپ؟ یک تغییرات خورده کردیم. از این پس در اتاق شما همسرم میشند. به این هم در یک سال یک بار به شرکت می آید و هم کارمندان به راحت کار میکنند. خوش آمدید اما. گوش کنید، من به اینجا برای دیدن شما به مهمانی نآمدم. بیاید برای همدیگر نقش بازی نکنیم، همدیگر رو نقش میشناسیم. این طور باشد که شاد و روشن گپ زنید. چی میخواهید؟ میخواهم که شما فرستادن مکتوب‌هایتان را بس کنید. من نفهمیدم شما چی گفتن میخواهید؟ من در خصوصی آن مکتوب‌های میگویم که به فریده میفرستید. با دقت باش، عقل داشته باشی، دخترت رو تنها نمیگذاری. مادامی که امینه در نظم است، من اجازت نمیدهم که این کارها دوام یابد. چرا من چنین کار میکردم؟ چرا شاخه را که در آن نشستم ببرم؟ مگر هر یکی ما به خواسته امان نرسیدیم؟ به خدا این دفعه سراغه رو خطا کردید. اما یک به اطراف نظر کنید. از این حادثه باز کی خبر دارد میدونید؟ بعد من و شوهرم رو به حالمان گذارید. رفتیم جوانم. رفتیم میشید. کدام بیمارخانه بوده است سلیم؟ دربارش کی بوده است؟ مایلش زود می آیم. یوی که که شرف رو داشتن. به بیمارخانه بودند. به ژاندارم خبر دادند. تا رسیدن همان در آنجا می شوند. باید زودتر رسیم پیش از اونی که که شرف یگان به عقلی نکند او را زود از آنجا گیریم. چرا اینها در منزل در رسولند؟ بیش از منظر شده بوده است. تیر رسیده گذشته است. زخمش جدی نیست اما تازه کردن لازم. تبش هم کمی بلند. یک شب همینجا ماند. تو با بیمار مشغول شد دخترم. من بیماری در برش بوده رو ببینم. خدا شفا کرد. پینار به شما چی گفت؟ باز چی میشد؟ گپای بیهوده. در دستش یک مکتوب بود به فکرم. او قهری مرا آوردن میخواست. آقای ایرول تمام مال و ملکش را به او بخشیده بوده است. ای خدا، گیرد بلا بپسش. لیکن چهرهتون دیگر چیز میگفت. گویا یک بار تعبتون خیره شد. نه، برای آن نه. دلم با آقای ایرول سوخت. روزهای گذشته رو به یاد آورده سیخ شدم. برای همین. اما دیدید خوب شد که اومدیم.
گوش کن. من این بگاه در اینجا ایستاده دعای فاتحه میخونم. اول اومدن نمیخواست، حالا باشد ایستاده دعا خوندن میخواید؟ نه دلم قرار نگرفت. بگویی بعد از دو با اتوبوس آخرین برمیگردم. تو دیر نمی. کودک‌ها هم تو رو انتظارم. باز خانم آسیا زهر زده تبت رو شیره نکند. مایلش دخترم؟ مایلش. خیر تو بستید. او چیکار کرده است؟ مادامی که از استانبول گروه فرستادن معلوم میشود که جنایتش وزنین است. خدا رحمتش کنه. پدر جون نه زود به بیرون برو. پدر جون دخترم به ما خبر دهید آمده برم. خوب شده است. ایستد شما چیکار میکنید؟ و اینجا در اومدن من است و بیرون برای و اینجا یک گمان شده را آوردن. شرف ایفگیر. بله و فکرم از دستش دیر خورده بود. مرحمت. شرف و برآمدگاه را نظارت کنید. اگر لازم آید درها را محکم کنید. کسی به بیرون نبراید. این ممکن است. این قدر آدمان را چطور باز می‌دارید؟ این را پیش از آن که او را گریزانید فکر می‌کردید. حالا هر چی من گویم همان می‌شود. همه جا را کابید. من اون طرف رو می‌بینم. همه جا را خوب دیدید؟ بله رفیقم. لیکن نیافتید همین طور. مایلش نیست. گویا به زیر زمین در آمده باشد. چی شد؟ ایستا کو ایستا.
من غمی کی رو خورم پسرم، غمی شرف رو خورم، غمی تو رو خورم، غمی کی رو خورم، غمی مرو کی میخورم؟ پدرتون از اینجا بر اومده رفت، همه درد و غم رو به من بار کرد، غمی مرو کی میخورد؟ خاموش پسرم خاموش. با کجا؟ غمی مرا خوردنتان شرط نیست مادر. پسرم میروم آخر مگر خوب نیست؟ از کتفتان یک بار غم کم میشود. پسرم قرباقه رو زیر کنی و قاس میزند. این بلاهای به سرمون آمده رو بین. برای آنی مادر من باید به این کار خاتمه گذارم. یاشار پسرم باز یکون بیعقلی نکنی. گوش کن پسرم، تو به گپهای خانم جانان اهمیت نده، او به عطیلا نمیگوید. باید دیگر نام لیلا و عطیلا رو نشنود. این کارو با آخرت. مادر بس است، این عذاب وجدان مرا آرام نمیگذارد. شبها در خوابم عطیلا میدراید و صبح باز همین خیل. باید اکنون من از این عذاب وجدان خلاص شوم. یاشار پسرم. مادر هر روز از نو سر میکنم میگویم، اما میبینم که باز در آخرم. این کار همین روز به آخری برسد. شد پسرم شد. چند مراتب زنگ زدم، تلفنش خاموش بود. بس دیگر زنگ نمیزنم. رابعه فریده تلفن دارم، ما رو گوش کن. شرف احوالم از این است. چی شد؟ گپ زن. حالا گفته نمیتوانم. فریده با من پول لازم است. پول گفتی؟ آخر من پول ندارم، نه با کار در اومدم، خودت میدونی. فریده کم و بیش فرق ندارد. چقدر که توانی؟ تو بهترش به امیر زنگ زن. نمیشود، با من تنها تو کمک کرده میتوانی. گوش کن، شب زنگ میزنم، تلفن را خاموش نکن. چی شده از گپ زن آخر؟ شرف بنده صادق خدا آنی است که ظلم کنندگان خود را گناهکار نمی کند، به تقدیر سنگ زده خودش را مجروم نمی کند. خیرالدین، تو هم عقلت را کار فرما، با آنهایی که به تو ظلم کردند کاردار نشو.
این خانه را دیده برای از پدرم جدا شدنت پشیمان شدی؟ متاسفانه همش از آنی من. این خانه، بوستون سرای و پولی در بانک بوده. لیکن همه اینها برای خاموش ساختن آتشی درونم بسنده نیستن خانم جنون. چی کار کنم گفته فکری کرده ایستادم. میگویم که رفته این مکتوب رو به نزد فریده گذاشته آیم. گوش کن، این طور نکن. چرا؟ دخترت را بسیار دوست می‌داری؟ دختری که برای پول نگاه بین کرده ای؟ گوش کن، تو این مسئله رو دیگر خیلی فهمیدی. چطور بودن این مسئله به من دخل ندارد. وقتی که فریده حقیقت را میفهمد آنگاه حالتت مرا خوشحال میکند. کنی گپ زن، از این چی فایده میگیری؟ کودکایش، شوهرش، خانه‌اش گفته میگشت اکنون باز مادرش. همه دارایی‌اش را میگیرم. خب لیکن تو در اصل با فریده کار نداری. سفسطه نگوی، من فریده رو چی کار میکنم؟ گوش کن پینار، عقلت رو کن. اگر اینها رو با فریده گویی چی فایده؟ چی فایده؟ اگر تو به من به گپای تو گوش نمیکنم. فهمیدی؟ انا اکنون تو به من گوش میکنی. انا همین خیلی هر روزت با ترس میگذرد که به ناگاه سیرت آشکار نشود. اکنون از اینجا برآمده رو. بی تربیه، تو چرا از دست داده حلال نمیدونی؟ خیلی پشیمان میشوی. خیلی با عقل می صحبت میگوید تنها شطور مرغ عقلی خورد دارد، اما عقلی او از آن هم کم بوده است. درست اما دیر یا زود میفهمد. باید زودتر مرغ را با فروش داریم. ما نیستد. از اینجا برآمده خانم که نورا در آنجا پیشواز میگیریم، به او ضیافت میدیم برای مینتداری. مال پدر هرچی نباشد دل رو میبرد. دارنی؟ خوب است، اما باید شما رو زودتر از اینجا براریم. در حال یک ادوکات میگیرم. شاید شما را با کفالت برارد. سر و سیمه نشد. تو اول برو خانه را گیر، دیگرش آسان است. من در اینجا براحتم. تو بگویم بخیر خبرهای خوبی و بس است. خواهید نشوید، از این خوبترش هم میشود. پدر، التماس چشمانتان را نگشایید. بیدار نشوید. به من نگاه نکنید پدر. به چشمانتان نگاه کردن نمیتوانم. آخر چی میگویم؟ چی طور برایتان نگاه کرده همه‌اش را نقل کنم؟ دیده باز میترسم. چرا من چنینم؟ امیر چنین نیست، شرف هم چنین نیست. تنها من در حیاتم از همه چیز میترسم. وقتی که ترسیدم بسیارتر گناه میکنم. عذر پرسیدم، گناهم زیادتر شد. خودم رو داشته نتوانستم. اما من خیلی میخواستم که با من فخر کنید. در اطرافم فرزندانم، در برم همسرم. به خبرگیریتان آمدن را آرزو داشتم، اما نشد. به من کمک کنید پدر. راه نشان دهید چی کار کنم. توبه کن میگفتید، همین طور نه؟ توبه پدر. توبه میکنم که دیگر این طور گناهگار به نزدتان نمی آیم.
چه کار کردن میخواهد؟ چرا میگوریزد؟ نمیفهم. امیر مگر نمیداند که با این کارش خودش را گناهکار میکند؟ به این هم تا گلویش غرق شده است. حالا باشد مرا هم با خود غرق میکند. لبای سلیم، نپرس، او گریخت. قریب او رو میداشتیم. چی گفتی؟ او خودش تنگ زده است؟ فهمو. مایلش سلیم، من حاضر با امیر گپ زده به تو زنگ میزنم. گلرو لطفاً یگان خبری خوب گوی. اکای شرف با پای فریده زنگ زده پول طلب کرده است. این بگو باز زنگ میزده است. چیکار میکنیم؟ با ینگای فریده با میخوریم؟ نه نباید شبه کند. بگذار او فکر کند که از ما رها یافته است. ینگه هم ما را به نزدش میبرد. بیا رفتیم. شما رو ناراحت کردیم؟ نه، ما رو ناراحت نکرده اید. کنی بینم در اینجا با چی کار مشغوله؟ تو با این بازی چه بازی میکنی ها؟ با این ها؟ یاسی، از تو یک چیز رو میپرسم. یادت هست یک چند روز پیش یک زن اومده بود. مادر درش خانه بود. اون نزدش رفت. تو هم اونجا بودی؟ از مادر چی پرسید؟ اون زن کی بود؟ تو کودکی با عقل می نمایی. کنی به یاد بیار. اون زن رو می شناسی؟ اون زن خانم آسیا، آنها شما رو ناراحت نکردن؟ آنها را از اینجا برم؟ نه، من با یاسین صحبت میکردم. همین طور نه یاسین؟ من زود بر میگردم. خیروختان رو علاقه آماده کردم. مایلش دخترکی خدا. رفیق کمیسر، در دفتر تمام عملیات‌های با مواد مخدر علاقمند را مخفی نوشتند. تمام عملیات‌های گذشته، حتی عملیاتی که باید هفته آینده صورت بگیرد. سلیم، شرف با مواد مخدر و قاچاق آن چه علاقه داشته میتواند؟ من سلیم، کنی بین در این روزهای عملیات کیها نوبدار بودن؟ آیا در بینشان نفری هست که شرف رو شناسد؟ خوب شست. من رفته با اون روننده گپ میزنم. مالش. با یک تیر دو نشان انا همین را میگویند. هم از آن من بودن ایمان را نمیفهمند، هم آقای امیر از بین برداشته می شود. این طرف مسئله را خوب فکر کردیم. وقتی که او را برای گریختن شرف گناهکار می کنند، خودش را رها کرده می توانسته باشد. اگر شما آدم خطرناکی، این کاری کرده اتون به عقل شیطان هم نمی آید. یعنی گفتنی که شرف و امیر یک جای کار میکردن؟ بله رفیق کمیسر، برادر از جای عملیات رو میگفت. شرف باشد پنهانی به آنجا میرفت، بعد مالها رو میبرد. اگر مالی دستگیر شده 10 کیلو باشد، برادرش به امنیت 7 کیلویش رو میرسوند، 3 کیلوی دیگرش رو بین خود آبولای میکردن. گوش کن، اگر دروغ گویی؟ به خدا دروغ نمیگویم خانم کمیسر. با گلخانه رفته با چشمانی خودتون ببینید. تمام داد و گریز در آنجا عملی میشود. خانم گلرو، شما را مدیر جیغ میزنم. حاضر میویم. گلرو، با تو در مسئله مهمی صحبت کردن میخوام. در خصوص کمیسر امیر گپ زدن میخوایدم اینطور، اما من فکر میکنم که او رو به دام انداختنی. ممکن، اما هم بچه ها از تشکیلات و هم گمانبر شده بر ضدش بیانات دادند. از تشکیلات؟ بله، بچه های گروه همشون یک چیز رو میگویند. شبی که برای داشتن اکرش رفته بود، آنها رو دورتر گذاشته است. صحبتشون رو کسی نشنیده است. شاید گمانمان درست باشد. شاید از سببی به این کارها همراه بودنش میخواست اکرش رو خاموش سازد. انا برای همین سلاحش رو برآورده و را زخمی کرده است. لیکن این غیر امکان است. شاید حالا به امیر چیزی نگویه. برای
از کار دور ساختنش حالا بر وقت است، لیکن از او چشمت رو نکن، فهمون؟ مایلش سردورم. چی شد گذره؟ کمی خواطر می نمایی؟ در داخل چی گم؟ نه چیزی نیست، همون چیزهای پیشینه. تو چی کار کردی؟ اکا شرف باز زنگ زد؟ نه آخر زنگ نزده است، انتظاریم. خیر شد. این راسته، اینش اوف، ای خدا، از برای خدا گویا مثل اینش آسان گویا باشد. اینش راسته، اینش چپه. خدا نمیفهمم کدومش راسته کدومش چپه. خانم موسیه لبه گپ زن. تو با این صرفه هم میروی؟ من خیلی خوب افته میتوانم. کنی بیوشین، بیا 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 بیا. کنی با من نشان ده. کنی گپ زن. کدوم طرفش راسته، کدوم طرفش چپه؟ انا این طرفش طرفی راست است خانم، انا این طرفش باشد طرفی چپ. انا اینش چی؟ شما کمی خطا گفتید. تو یگون چیز میخواستی؟ من کمی پیش پرداخت میخواهم. آخر کار رو اکنون سر کردی؟ چه خیلی پیش پرداخت؟ میدونم، اما با من خیلی ضرورت خانم. نیمی معاش میرسد؟ البته، چقدر دهید؟ مایلش پگاه بیا میدیم. تشکر. اگر خواهید من این رو از سری نبافته درست کرده به شما میارم. من باید عصبهایم رو آروم کنم، خیلی عصبی شدم. فریده چی شد؟ پولی افته توانستی؟ شرف از خانم آسیه گرفتم، شکر که رد نکرد، پول داد، اما خیلی کم است، میرسیده باشد. شرف مهم نیست، پگو با سوهل بیا، صبح بر وقت مایلش. نمیتونم، او اجازت نمیدهد. فریده تو البته باید بیایی. شرف از برای خدا گپ زن، با تو چی واقعی روی داده ایستاده است؟ میگویم، پگو همش رو میگویم. گوش کن، انتظار میشوم، حتما بیا. شرف لبه من امینه رو یافتم. چی؟ از کجا یافتی؟ همین که با خوردیم نقل میکنم او در دستی من از خبودیر نشم. فریده گفزم دخترم رو با جای من بپوس. مایلش خدا جان قوت ده.